اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. بحث آخر زمان یکی از مباحثی هست که نسل جوان و اونهایی که امام زمان علیه السلام را دوست داره و عاشق امام زمان علیه السلام است باید این بحث را فالو کنه و بسیار به دقت مطالبی که بیان میشه و دیسکشنی که میشه یا یگو نو نکته‌ای که بیان میشه برش دقت کنه و تفکر کنه. از یک طرف در فتنه های آخر الزمان که ما قرار داریم، این فتنه ها دامنگیری از موشوم و موشه و بچاو هم کس ما نمیتونی، یعنی محفوظ خود نمیتونی که از این فتنه ها خود محفوظ بیلی. و ما بار بار در خدمت شما عزیزان در سلسله فتنه ها و دامنگیری انسان ها و بشریت که موشه در خدمت شما بیان کردم و چندین ویدیو در یوتیوب ما هسته، شما حتما سابسکرایب کنین شیره. از او طرف اگر توخ کنی، اگر انسان ها در فتنه های آخر زمان بسیاری از افرادها اگر گمراه میشه، لیکن افرادهایی هم هسته که در فتنه های آخر زمان امام ششم از ما اونها گفته که خوشا به حال آخر زمانی ها، یعنی افرادهایی که در آخر زمان در فتنه های آخر زمان استقامت مونه و مقابله مونه کد گناه ها کد جبهه باطل مقابله مونه و تا آخر را استاده میشه. درباره از یک حدیث در خدمت شما بیان کنم که دلها را واقعا خوشحال مونه و دلها را آرامش محسوس میشه، یعنی آرامش میده که انشالله که مو از او شیعیان باشه که در آخر زمان از پیروکارهای حقیقی آقا امام زمان باشیم. لذا خوشا به حال از او افرادهایی که در آخر زمان مستحکم و استوار استاده میشه. امام صادق علیه السلام میفرماید طوبى لشیعة قائمنا المنتظرین لظهوره في غیبته والمطیعین له في ظهوره اولئک اولیاء الله الذین وزمنه بده که یک آیه قرآن را آورده امام، لا خوف علیهم ولا هم یحزنون. خوشا به حال شیعیان قائم یزمو، یعنی شیعیان امام زمان علیه السلام، شیعیان امام مهدی علیه السلام، که او افرادی هسته یا او اشخاصی هسته که در غیبت امام زمان منتظر ظهور آقا هسته. خب واقعا وقت توضیح حدیث را که صاحب از کتاب بیان مونه، او امیر موگه که در آخر زمان کسانی که فرج را انتظار شیمونه، امام زمان را انتظار شیمونه، پروردگار عالم در زمان غیبت عرفان و شناخت نسبت به امام زمان دزی افرادها مرحمت مونه که مثلا یعنی معنیش است که اینها در غیبت قرار نداره، بلکه در حضور امام زمان علیه السلام قرار داره. نبود امام برای ازنا مفهوم نداره، گوی اینا امام را کسته حضور داره و امام را مینگرنه داره و چشم قلب خو مینگرنه و اینا در محضر امام هسته. لأن الله تعالی ذکره اعطاهم من العقول والافهام والمعرفه ما صارت به الغیبه عندهم بمنزله المشاهده. برای امام زمان اینا که است نامه می نویسه، یعنی نامه لیکایی مونن که بعد امام زمان درد دل مونن، صحبت مونن و بعد از او که است امام ششم از مو که است میفرماید که اینها واقعا مجاهدانی هستند در آخر زمان، افرادهایی که قرار میگیره و منتظر امام زمان هسته که در برابر سپاه رسول خدا اینها جهاد مونه، یعنی در رکاب رسول خدا اینها جهاد مونه و بعض میگه توبا لهم خوشا به حالی از اینها، خوشا به حالی از اینها، اولئک شیعتنا حقا، امینا شیعیان حقیقی از مو هسته، اولئک المخلصون لنا حقا، واقعا اینها مخلص هستند، اینها مخلص شدن، اینها در درجه اخلاص که رسیده. دیگه برای از این طرف افرادها پرده غیبت معنا نداره، غیبت امام زمان معنا نداره، بلکه اینها امام را درک مونن، امام را اینا کچی ملاقات مونن، اینا امام را کچی درد دل مونن و واقعا هم میترسته افرادهایی که امام را که ندیده واقعا، یعنی در زمان رسول خدا زوریا رسول خدا را دیدن، امام علی را دیدن، دیگه امام ها را دیدن. در این زمان بعضی از افرادها، بعضی شیعیان هستن که اینها امام را ندیدن، لیکن بعضم پابرجا هستن، بعضم اینها مستحکم هستن، بعضم اینها امام را درو که معرفت چی داره و برای ازنا غیبت کدام که معنا نداره. خداوند متعال
شما رو توفیق بده که ما از این طرف ردها باشی در آخر زمان. و واقعا آخر زمان بسیار سخت امتحانات دامنگیری از ما میشه. لیکن از اون به حمایت هار گفته که اگر شما پرچم امام وقت خوره زیر پرچم از زندگی کنین، زیر پرچم ولایت که زندگی کنین، بسیار زیاد که معرفت دروازه هایش برای شما باز میشه. خدا را شکر که ما شیعیان علی ابن ابی طالب و زیر پرچم امام زمان در زندگی کنیم. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.